سنه 10 آگوست در همه شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت چورابینی‌های ورزشی تحت عنوان ورزش قاصد صلح و دوستی تشکیل و گذرانیده شدند. در اکثریت این چورابینی‌های ورزشی معاون رئیس ولایت سوخت، رهبریت ریاست کار با جوانان و ورزش و کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در ولایت سوخت اشتراک نموده ورزشکاران را از نام مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت به روز ورزشکاران تبریک نمودند. گفته شد که ورزش یکی از ساحه‌های مهم حیات اجتماعی بوده برای بهداشت سلامتی اهل جامعه و پرورش نسل سالم و نیرومند اهمیت بزرگ دارد. رشد باثبات ورزش، تشکل طرز حیات سالم و سالمی اهالی منتظم در محور اساسی حکومت جمهوری تاجیکستان قرار داشته. پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان همیشه به مورد قید می‌نمایند که ما به خاطر تأمین سلامتی اهالی خصوصا نوجوانان و جوانان، تبلیغ طرز حیات سالم، عمومی‌گردانی ورزش و معرفی دولت و ملت در عرصه بین المللی ساحه ورزش را نیز همچون سمت مهم فعالیت دولتداری دستگیری می‌نماییم. باعث افتخار و سرفرازی است که در دوام صاحب استقلالی کشور بیش از 10,000 انشاءات ساحه ورزش بنیاد گردیده است که اهالی کشور خاصه جوانان و نوجوانان و ورزشکاران از این انشاءات‌های به طلبات زمان جوابگو استفاده نموده به مشق و تمرین مشغول می‌گردند و به خاطر تأمین عمومیت ورزش، تحکیم طرز حیات سالم، مساعدت نمودن به آماده کنی ورزشکاران کسبی و به این وسیله معرفی نمودن دولت و ملت در عرصه بین المللی پرچم کشور عزیزمان را بالا می‌بردارند. من در تالار ورزشی تاجیک تلکام 7 سال میشه که مشق کرده ایستادم. این نمودی سامو بسیار دوست می‌دارم و به من بسیار مقبول است. امروز من در مسابقه شهری جای یکم رو اشغال کرده. آینده میخوام بسیار مشق کرده در مسابقه‌های جهانی پرچم تاجیکستان رو بردارم. 3 سال باز من در ورزش قیقرانی مشق کرده جاهای اول رو اشغال می‌نمایم. این نمودی ورزش به من بسیار معقول میباشد. من کوشش می‌نمایم که از ورزشکاران بهترین تاجیکستان در آینده شوم. مورد به ذکر است که در برابر دیگر نمودهای ورزش، فوتبال در زمان صاحب استقلالی در کشور عزیز ما رشد و رواج یافت. یک سال پیش یعنی 7 می سال 2024 مجمع عمومی سازمان ملل متحد با پیشنهاد تاجیکستان، مخصوصا با پیشنهاد پرزیدنت فدراسیون فوتبال مملکت محترم رستم امامعلی قطعنامه قبول نمود که طبق آن تجلیل روز جهانی فوتبال رسما به تقویم بین المللی وارد گردید. قابل ذکر است که این اقدام سازنده باز یک دلیل نقش فعال و آبروی افزاینده تاجیکستان در عرصه جهانی و سهم آن در تقویت ارزش‌های عمومی بشری از جمله صلح و دوستی، همدیگر فهمی و همبستگی و همکاری توسط ورزش می باشد. فوتبال نه تنها یکی از نمودهای معروف و گسترش یافته ورزش در بین خلق و ملت‌های گوناگون جهان است، بلکه یکی از وسیله‌های مهم سالمگردانی، رشد جسمانی و روانی و تحکیم روحیه انسان دوستی و همبستگی در جامعه به حساب می رود. امروزها فوتبال در کشور ما در مرحله نوی رشد قرار داشته شماره هواداران و ورزشکاران مخصوصا میان نوجوانان و جوانان پیوسته افزوده ایستاده است. لازم به یادآوری است که در شرایط امروزه رشد و در دایره تطبیق سیاست سازنده و ورزش پرورانه پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان و حکومت کشور که در مرکز آن تشویق و ترغیب طرز حیات سالم انعکاس می‌یابد، رو آوردن به ورزش مشغولیت اساسی مردم به خصوص نوجوانان و جوانان گردیده است. مورد به ذکر است که در این روز مسابقه‌های کشاد شهری و ناحیوی از روی نمودهای زورقرانی، فوتبال، کمانوری، جودو و مسابقه بین المللی عاید به فوتزال برگزار شد که در آنها صدها نفر ورزشکار اشتراک و مهارت سنجی کردند. این چهاربینی‌های ورزشی در سطح بلند تشکیلی جریان گرفته بهترین ورزشکاران با تحفه‌های خاطروی مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت، ریاست کار با جوانان و ورزش ولایت و کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در ولایت سوخت قدردانی کرده شدند. Город Гулистан прошел международный турнир по футзалу. У нас приехали 2 команды, и старшие, и младшие. Я хочу поблагодарить всем организаторам за то, что провели такой хороший турнир. Турнир прошел на высшем уровне. Таких соревнований много было, потому что именно таких соревнований укрепляют нашу дружбу и наша цель проводить такой турнир. بنابر اطلاع مسئولین ریاست کار با جوانان و ورزش در مجموع در این روز در شهر و ناحیه‌های ولایت نزدیک 200 مسابقه ورزشی برگزار شده، هزارها نفر ورزشکار در آنها اشتراک نمودند. همچنین یک قطار سابقه‌داران ورزش در این روز از طرف نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت عیادت کرده شده، با آنها تحفه‌های خاطروی مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت تقدیم کرده شد.